عید قربان آمد و دلهای ما را شاد کرد. یک دعا بر سوی خالق آخرت آباد کرد. دامن خیرت کشای بهر مسکین و فقیر، اجر آن دانه که گویا یک غلام آزاد کرد. هر کس قلب بی آزارت خطابش میکنم، کو یقینا راه خیشتن را بله برباد کرد. روز عید است ای مسلمان، سینه ها را شاد کن. هر کی دارد از تبسم جنت بنیاد کرد. عید قربان ای برادر، بار دیگر گویمت، پشت درها آمد و با تختقش ارشاد کرد. یا الها تا به قربان دیگر ما را رسان، چون که پیغامی نکویت لطف بی تعداد کرد. عید قربان مبارک. بقر عید पे कुर्बानी इब्राहिम सुन्ना سرپرست کل شرکت زیارت شاه दिल से करेंगे